با برآمدن دسته اسختا به لیگ عالی مملکت در چمپیونات ما دربی شهر خوجند پیدا گشت و امروز برای نخستین مراتب این بازی خودیا یا به اصطلاح دربی در ورزشگاه اسپارتاک شهر خوجند برگزار می شود و بعد از چند این بازی شروع می شود و ما دیده ایستاده ایم که هیئت دسته ها آخرین آمادگی‌های خود را در میدان گذرانده ایستادند. ورزشگاه هم با آهستگی مالامال مخلصان می شود، یعنی برای برگزاری اولین دربی میان خوجند و اسختا، اسختا و خوجند همه چیز آماده است. اینچنین هیئت ایجادی برنامه فوتبال توجیک نیست که می‌خواهیم از روند برگزاری این بازی خودی ها یک برنامه را از شهر خوجند تهیه کنیم. در همه دور و زمان و در همه جا بازی خودی ها یا با اصطلاح دربی جایگاهی خاصه دارد و دربی شهر خوجند نیز استثنا نبود. با این خاطر برای تماشای این بازی مخلصان زیادی تشریف آوردند. البته دسته خوجند همچون دسته آوازدار و معمولتر اطراف نام خود مخلصان زیادی را جمع آورده است و فیصد بیشتری مخلصان را در ورزشگاه اسپارتاک محض آنها تشکیل می‌کردند. خب دوستان عزیز، چگونه که گفتیم تا آغاز بازی هنوز یک ساعت دیگر وقت است و با آهستگی ورزشگاه اسپارتاک را مخلصان پر میکنند و من آنها تشریف آورده هستم. خود را معرفی کنید. نام من کمال. کمال جان، با کی مخلصی میکنید؟ کلوب فوتبال خوجند. خوجند؟ خوب، از بازی چه انتظاری دارید؟ تنها غلبه 3-0. چند؟ 3-0. 3-0. 3-0. بسیار خوب. شما از دسته خود باوری دارید؟ البته. دسته اسختا هم بسیار دسته بقوت است. برای من نه. برای شما نه؟ برای من نه. خوب، من یک گروهی بچه‌های نورس هم با فوتبال میام. بچه‌ها با کی مخلصی میکنین؟ با دسته خوجند. چرا با دسته خوجند؟ برای آنکه آنها فوتبالیست‌های بقوت داره. اسختا نداره؟ داره. با اسختا مخلصی نمیکنین؟ ما میکنه. با فکر شما حساب چند میشود؟ 3-0. 3-0 چند میشود؟ 1-0 اسختا میبرد. 1-0 اسختا میبرد. تو چی اندیشه داری؟ 3-1. کی غلبه میکنه؟ خوجند. خودت چی اندیشه داری؟ با اندیشه دارم که اسختا میبرد. اسختا. خودت مخلص اسختا هستی؟ شما بچه‌ها صنف چند میخونید؟ 6. صنف 6. تو این فوتبال بازی میکنید یا کی؟ بازی میکنید. فقط فوتبال بازی میکنید یا کدام ورزش دیگر هم مشق میکنید؟ فوتبال باربه. فوتبال و گوشتنگیری. کی است گوشتنگیر؟ من. آفرین. چی نام داری؟ منصور جان. خوش آمدید بچه‌ها، گذارید. آفرین. حساب چند میشه؟ حساب اکن وابسته بازیده. به نظر شما چند میشه؟ اکن پیشگویی کردم نمیتونم. پس تماشا کی گل میزند میدونید؟ با یگان بازیگری مخصوص با خوجند مخلصی میکنند یا که هم تو؟ با کمانده مخلصی میکنند. سلام علیکم، خوش آمدید. خود را معرفی کنید. من عبدالصمد طولی مخلص دسته خوجند. شما خوجند مخلصی میکنید؟ هر دوشه. چرا به هر دوش؟ هر دوشه ما یک. یعنی برای بازی زیبا؟ ها. با فکر شما حساب چند میشه؟ نمیدونم. کی گل میزنه نمیدونید؟ نه. سلام علیکم، خوش آمدید. چی نام داری؟ سهراب جان، با کی مخلصی میکنی؟ اسختا. با اسختا. همه بچه‌های خوجند جمع شدن. چخیل در بین اونها؟ هو بالش که بختیار زاکری پسته. اوه، مخصوص بختیار گل میزند یا نه؟ البته. حساب چند میشه؟ بختیار خطریک میکنه. تریک میکند. حساب عمومی چند میشه؟ شاید 4-1 5-1. با فایده اسختا؟ بله. آفرین. موفقیت برای شما. تشکر. خوجند با این بازی همچون صدرنشین جدول آمده اسختا در موقع چهارم قرار داشت. تا آغاز بازی ما امکان پیدا کردیم که با سرمربیان دسته ها باید بازی صحبت کنیم. Что означает для вас дерби? Это, знаете, как сказать, здесь даже, по-моему, тренерам даже установки не надо давать. Вот, поэтому каждая команда будет настраиваться только на победу. Помогает родные стены? Должны помочь. Пора уж дома выигрывать. Как оцениваете выступление Худжанда? Все-таки лидер. Как вы настроились? Да, вот мы 2 числа просматривали их игру, домашнюю игру с Хуҷандом. Вот. Ну, мы даже в период подготовительного периода много игр с ними сыграли.
все друг друга знаем. Все хорошие стороны, все слабые стороны. Вот. Поэтому все зависит от ребят, как они сегодня выполнят установку. Потери есть или все ребята в строю? Все ребята в строю, но, к сожалению, у нас там где-то двое ребят в аренде у нас в Хуҷанд, но, к сожалению, им нельзя играть сегодня. Жара не помешает? Так я не думаю, что мы в Азии живем. Удачи вам. Спасибо, спасибо. برای شما من همین دربی چی قرب منزلت دارد دربی شهر خوجند دربی در افریقا هم دربی است. این دربی یکمین دربی خوجند و اسخاتا در لیگ اولی است. از همین سبب این چخیل بازی میگذرد و چخیل با مخلصان اومد میبید. از جهت مخلصان هم با فکرم وابستگی است. حریف چگونه بها میدهید؟ به هر صورت حریف دبیوتانت لیگ اولی هست، به هر صورت اما خیلی خوب بازی کرده است. البته دبیوتانت هم باشد، خیلی بازی خوب نشان داده. در چند بازی که تماشا کردیم دسته نشان داده است که خیلی اومدگی خوب دیده است و بازی خوب دارد، بازیگرای خوب دارد و چون که گفتم به فکر من بازی خیلی خوب میشه. تلفات دارین در دسته یا که همه بچه‌ها در هیئت هستند؟ کامل است. کسی که هست همون در بازی اشتراک میکند، که کسی که نیست البته هست بازیگرایی که جراحی دارن، بازیگرایی که یک بازیگر در عبدالمومن زبیرов در تیم منتخب تاجیکستان است. و این نگاه نکرده اون بازیگرایی که در همین روز هستند همون اشتراک میکنند و ما از این بازیگرا باوری داریم. بازی آغاز شد و چنانچه انتظار میرفت خوجند به حیث لیدر چمپیونات تا هجوم را سری دروازه اسختا آغاز کرد و در یکی از هجوم‌ها به سربانی دسته خوجند دلشاد بازارов دست داد که هر تافتی هم دستش را به گل تبدیل دهد. اینجا ابراهیم زاده دلشاد بازارов و گل حساب شده میشود دوستان ارجمند و کاپیتان دسته خوجند دلشاد بازارов از یک موقع بسیار ناقص. به نظر چنین می رسید که خوجند تشبث داشته را از دست نداده حریف را به آهستگی سرکوب می کند، اما پایان قسمت اول برای دسته رستم خواجه‌یف به فاجعه تبدیل یافت. در مدت 3 دقیقه خوجند 2 گل سر داده حال خود را برای قسمت بعدی تباه کرد. نخست رستم صبورov توپی به جریمه‌گاه پرتافته را با سر واردی دروازه کرد. متوجه میشیم با حمله نوبتی دسته اسخاتا بسیار لذتی خطرناک و گل. حساب 1-1 دقیقه 44 بازی و این فکر میکنم هفته گل است یا نه. در دقیقه دومی ایلوگی قسمت اول باشد لگنری ازبکستانی اسختا کبیر تورایف نیز نشان داد که مثل همتای تاجیک خود با سر گل زده میتواند. حساب میشه تو با جریمه‌گاه و بسیار لذتی خطرناک. حساب 2-1 دوستان ارجمند و بسیار عمالی. نگاه نکرده به حساب فاجعه بار مخلصان خوجند به دیگرگون گشتن بازی در قسمت دوم باوری داشتند و ویژه مخلصان سابق قدار. من کماندیر دلشادی خوجند و امروز میخواهم که خوجند باید غلبه کند و پیش برای دو صاحب امسال چمپیون تاجیکستان گردد. من به همه کماندو و آرزومندم که خوجند بسیار من دوست می‌دارم. بلشکی اشدی خوجند من خودم هستم. 20 سال باز در مشق‌های فوتبال خوجند اشتراک می‌کنم. می‌خوام که در آینده همیشه فوتبال بهتر شود، با بازیکنان بود شود، بهتر بازی کنند. آینده در بیش اولی همیشه بازی کنند. حاضر دو بر یک. خدا خوجند 3-2 می‌برد. قسمت دوم هم با هجوم‌های پیهمی خوجند آغاز شد، اما اسختا خیلی با عقلانه دروازه خود را آیمین می‌داشت. البته معلوم بود که آنها برای حساب بازی کرده در قسمت میانه میدان خود حریف را پیشواز گرفته با امکان اول عکس الهجوم خواهند کرد. شاید نقشه برای قسمت دوم همین بود و باید گفت که آن دست داد. در یکی از عکس الهجوم‌ها بازیگران خوجند در داخل جریمه‌گاه قاعده را ویران کردند و نصرالله کبیرov به نقطه پنالتی اشاره کرد.
باز هم کبیر توراєв جریمه 11 متره را به گل تبدیل داد و دری امیدهای خوجند را برای پیروزی در این بازی انقریب که تماما پوشید. метавонад ба номи худ ду гол дар бозии имрӯза сабт кунад. Акобир Тураев зарба ва гол. ҳисоб 3-1 Эсхата пешсаф мешавад баъд аз он ки бо ҳисоби 1-0 бохта истода буд. بعد از این رستم خوجایف خط میانه و حمله خود را پرقوت کرد و هجوم‌های خوجند با تعیین پنالتی به دروازه اسختا آورده رسانید که آن را ارتیوم سردیوک ماهرانه اجرا کرد. ضربه артем сердюк و ҳисоб 3-2 мешавад. дӯстони арҷманд, ҳассосият дар бозии имрӯза нигоҳ дошта шуда аз ҷониби футболбозони дастаи хуҷанд. صدای هشتک داور از انجام اولین دربی میانی دو دسته شهر خوجند درک داد. در این بازی تاریخی نوکاریا با اصطلاح دیبیوتانت لیگ عالی صدرنشین جدول را مغلوب کرده به جای دوم برآمد. سرمربیان دسته ها با صحبت بعد بازی با تب‌های گوناگون آمدند. Очень была тяжелая игра, очень было тяжело, но спасибо ребятам, что они выполнили установку. Вот. Проигрывая, переломили ход игры. Сегодня я хочу поблагодарить наших болельщиков, которые сегодня пришли на стадион. Спасибо им большое. При их поддержке, наверное, было бы нам тяжело. Дерби аз бозӣ хеле хуб шуд. дар қисми аввал ба фикри ман бозӣ нағз нишон додем ва ду-се вазъияти голзанӣ доштем, яктарошро бо истифода бурдем. бо буд вазъиятҳое ки гол занем ва бозиро ба фикри ман камтар ором кунем ва дар намедонам як нофаҳмиам дигар чӣ шуд ки дар 2 дақиқаи қисми аввал, дар охири қисми аввал 2 гол ба дарвозаи худ сар додем ва бозӣ тамоман дигар равиш гирифт ва дар қисми дуюм чӣ ҳаракате ки кардем тонистем, лекин дастаи Эсхатам хеле бозии хуб нишон дод ва дар охири бозӣ хеле кӯшиши бисёрам кардем, лекин натавонистем ки боз гол занем ва дастаи Эсхата соҳиби ғалаба шуд. البته خوجند هم هنوز در مقام اول قرار دارد، اما آنی که همسایه آنها در پشت آنها نفس میکشد دیگر انیق است. روی هم رفته شکست در دربی از همه دیده علم‌آور است، اما هنوز همگی یک مرحله چمپیونات تمام شده و تمام مبارزه در پیش است.